به عنوان مهماندار هواپیما باید بگم که همیشه تو سفرم، ولی سفر خانوادگی جنس دیگه ای داره که نمیشه با اون سفر قاطیش کرد. وقتی از پرواز میام کلا ترجیحم به استراحته، ولی با این حال یه موقعی یه فرصتایی پیش میاد که نباید از دستش داد و این یکی از اون فرصتای خیلی عالی بود که علیرغم خستگی از پرواز قبل با یه قهوه دابل اسپرسو فیکسش کردم و آماده شدیم و راهی شدیم که یکم خوش بگذرونیم. نزدیکای لواسون بودیم که داشت بهمون این شهر قشنگ چشمک میزد، ولی مقصد نهایی ما اینجا نبود. باید از کنارش عبور میکردیم تا برسیم به یه جای عالی. هوا بسیار عالی بود و همینطور طبیعت اطراف تهران. اردیبهشت ماه هم که ماه سرسبزی و جوونه زدن گلا و گیاهای خوشگله که واقعا اصلا حس و حال آدم رو عوض میکنه. آدم اصلا مودش هر چقدر که بد باشه وقتی میاد توی چنین فضایی حالش خوب میشه. فقط تنها قسمت بد ماجرا آلرژیه که اگه حساسیت داشته باشین به این هوا یه مقدار اذیتتون میکنه که اونم با قرص آمپول فکر میکنم که قابل حله. توی عمامه یه قسمتی هستش که به قنات معروفه که یه چشمه آب خیلی خنک و زلالی داره که به باغات اطراف میرسه. واقعا پیاده روی توی این قسمت از اون حسای خیلی خوب بهم میداد که واقعا احساس بکنم که با تمام وجود تو دل طبیعت دارم قدم میزنم و از این حیث انرژی خوبی میگرفتم. چند وقت پیشم با بچهای کانون عکاسان ایران رفتیم آهار که تقریبا توی همین محدوده هستش. از پاییز آهار ویدیو گرفتم و اونو تو یوتیوب گذاشتم که اون هم فضای فوق‌العاده‌ای داشت. همین رودخونه و کوچه باغ‌های طبیعت اطراف تهران بود. بعد از کلی پیاده روی توی باغات اطراف شهر عمامه ماشین سوار شدیم و همینجوری رفتیم به سمت راحت آباد. تصویری که میبینی تصویر شهر عمامه هستش تو سمت راست مسیر ما که ارتفاعش یه کوچولو پایین‌تره و بسیار سرسبز و خرم و دوست داشتنی. یکی از خوشگلای طبیعت گردی و توی حومه عمامه گرفتم. واقعا هیجان زده شدم از اینکه این تصویر رو گرفتم. خیلی جالب بود. اصلا فکرشو نمی‌کردم که این گله بیاد تو نزدیکی‌های ما که بتونم ویدیوهای خوشگل زیبا رو ازشون بگیرم. همینطور که تو مسیر میرفتیم جلوتر به سمت لواسون یه مرتعی بودش که مردم برای پیکنیک هم اونجا اومده بودن، چون فضای فوق‌العاده سرسبزی بود و تونستم این اسبای زیبا رو توی این مرتع خیلی بزرگ بگیرم که حالت دامنه کوهی داشت و واقعا فضای خوب، آب و هوای خوب و سرسبزی فوق‌العاده زیبایی داشت. ماه اردیبهشت و مردم میان بیرون برای پیکنیک، برای گذروندن اوقات خوششون توی هوای خوب و فضای سرسبز و دوست دارن که حس خوب رو تجربه بکنن. بعد از گذروندن بام لواسون و بوجان دیگه یواش یواش داشتیم به شهر لواسون میرسیدیم. البته مسیر طولانی بود و پرپیچ و خم، ولی یه برنامه‌ای داشتم. دوست داشتم برم اونجا و روی موضوعی که قبلا روش فکر کرده بودیم یه ویدیویی تهیه بکنم و ببینم که چرا این همه تغییرات عجیب و غریب اتفاق افتاده. و این هم رودخونه سد لواسونه که تقریبا هیچی ازش باقی نمونده و یه زمانی واسه خودش یه عالمه آب داشت. اونتر رو نگاه کن. بریم یکم جلوتر. کوسه فندان. آره خلاص اینجا هیچی باقی نمونده. بسیار کم شده آبش. این بستر خاکی رنگو که میبینید یه زمانی پر از آب بود ولی الان هیچی نیست. همینجوری که داریم ویدیو میگیریم جلو ببینیم که میتونیم به بستر رودخانه برسیم. حالا اون هیچی. همینجوری که داریم این سمتی میریم متوجه شدیم که یک عالمه آت و آشغال و پلاستیک تو همین یه تیکه مسیری که داریم میریم به سمت رودخونه مشهوده که نشون از فرهنگ بالای گردشگران این مرز و بوم نشون میده. متاسفانه ور نداشتن، متاسفانه فقط عداشو در میگیریم. نگاه کن یونولیت من نمیدونم یونولیت لوازم خونگی اینجا چیکار تا دم بستر رودخانه اومده یعنی چی. این یکی دیگه همینجوری پر آتاشخال پلاستیکه
و همینجوری داریم میریم ببینیم که اینجایی که یه زمانی پر از آب بود داریم مستقیم میریم ببینیم که آیا میرسیم به رودخونه و آب یا خیر. بریم ببینیم چی میشه. اما یه نکته جالب دیگه این که چجوری بستر رودخونه که خوش شده رد لاستیک ماشین های آفرود هستش. نمیدونیم چرا، ولی چیزی که هست اینه که هست. اینجا بستر رودخونه هست که خوش شده، رد لاستیک قشنگ معلومه لاستیک پهن هم هستش، جای پای هاپو ایناش. حالا جای پای هاپو که آسیبی به طبیعت نمیزنه، ولی این یکی دیگه نوبرشه. این وسط جایی که قبلا رودخونه بوده بچه ها زحمت کشیدن، آشغال های خودرویی خودشون هم اینجا گذاشتن. بازم داریم میریم جلو. اینم همون گوسفنده بود که بهتون نشون میدم. میریم جلو که ببینیم بالاخره به رودخونه خواهیم رسید یا خیر. مثلا اگه رسیدیم به رودخونه چقدر ازش باقی. اینجا هم نشون میده ترک مرکا که یه زمانی بستر رودخانه بوده. اینطور که متوجه شدم عید پارسال اینجا بسترش پر از آب بوده، ولی الان خبری نیست. یواش دارم به رودخونهش نزدیک میشم. رودخونه‌ای که الان اون ته میبینید یه زمانی تا اینجا آب داشته. بریم ببینیم به چه صورتی هستش. اینجا همونطور که معلومه پارک ساحلی لواسونه و دقیقاً اونجایی که رودخونه عقب نشینی کرده و پر از آشغال و این حرفا هستش رد لاستیک هم دارین میبینین که احتمالاً با ماشین آفرود رفتن کنار رودخونه. حالا اون حصارهایی که اون ته زدن، بذار زوم بکنم ببینی این حصارا و این رد لاستیک که یک مقدار با هم در تناقضن دیگه، قابل فهم نیستن. و همینطور این همه آشغالی که اینجا قرار داره اونم واقعا جای سوال داره. بریم ببینیم نهایتا باز میتونیم به رودخونه برسیم و نزدیک بشیم بهش. همینطور که میبینید یه بستر خوبی فراهم کرده بودن برای محدوده تعیین شده مسیرهای آفرود که همینطور که معلومه الان ماشین هم اونجا داره توی این مسیر میره. مسیرهاش کاملا مشخصه. من نمیفهمم از اونجا تا اینجا چجوری اومدن به اون دوری، یعنی اونجایی که ماشین میتونسته تا اون محدوده بیاد، اون روبروی که دارید میبینید، و اینجا نمیفهمم که اینجایی که بستر رودخونه محسوب میشه حالا با اینکه خوش شده تا اینجا چجوری ماشینا اجازه پیدا کردن که بیان. داریم نزدیک آب رودخونه سد لواسون هم میشیم. چیزی ازش باقی نمونده، یعنی فاصله عید سال گذشته تا امروز شده چیزی که باقی مونده همین هستش که ما داریم میریم میبینیم. خیلی حجم آبی نداره. نمیدونم خشکسالیه یا مصرف دیگه‌ای. برای من که روشن نیست، ولی قطعا ناخوشاینده برای ساکنای اینجا که سطح ذخایر آبشون تا این حد کاهش پیدا کرده. یعنی کل آبی که میشه رعایت کرد تقریبا همینه. یعنی شما فکر بکن عرض اینجا رو در نظر بگیر تا اونجایی که ما ازش اومدیم تقریبا 100 متر 150 متر میشه آب عقب نشینی کرده تا اینجا که یه عرض و یه عرصه حدوداً 15 متر میشه. نه عرضشه میگم حدوداً 15 متر عرضش. یعنی فکر کنم که 150 متر عرض رودخونه شده 15 متر متاسفانه. همونطور که میبینین این رودخونه در جریانه و اینجا عمق آبم خیلی کمه، حدوداً نیم متر به نظر میرسه. حالا با این موضوع بازم اگه مشکلی نداشته باشیم اون ماشین های آفرودی که اونجا خط لاستیکش رو دیدیم اون ور رودخونه رو میبینیم. بذار زوم بکنم اینهاش.
مشهوده که از عرض رودخونه هم عبور میکنن و میرن اون سمت. نمیدونم چرا، ولی حداقلش اینه که دیگه اکوسیستم رو نباید نابود بکنی دیگه. یعنی یه ذره رودخونه، آب رودخونه برات باقی مونده، اونم تو میزنی این مدلی با ماشینت میای از عرض این رودخونه رد میشی و نابودش میکنی. متاسفم، ولی چیزی که هست اینه که وجود داره این قضیه دیگه. منظره جالب همون انتها ببینید از گوسفند. اردیبهشت لواسون سرسبز شده، خیلی خوشگل و زیبا. خلاصه این چیزی بود که برام جای سوال داشت که برای دومین باری که میام به لواسون بعد از مدت‌ها باش روبرو شدم. دقیقا اینجا که وایسادم خطیه که آفرود اجازه داره که بیاد و فاصله تا بستر رودخونه ببینید چقدر زیاده، ولی متاسفانه رعایت نمی‌کنن. نمیدونم چرا. یه مقدار قضیه فرهنگیه، ولی ای کاش که بهش اهمیت داده بشه. از خوشگلی‌های پارک ساحلی لواسون هم این که با 2 اسب خیلی خوشگل مواجه شدیم از نژادهای بسیار عالی که ازشون ویدیو گرفتم و برام خیلی جالب بود که توی فضای طبیعی بتونم که این اسبای خوشگل رو ببینم. و اما در مورد پارک ساحلی لواسون که یه محیط بزرگ و دنج و دوست داشتنی داره، قبل از هر چیز باید بگم که بلیت ورودیش برای هر ماشین شده 100,000 تومان. این پارک تو فصل تابستون معمولا تا ساعت 2 بامداد بازه. البته دورش رو حصار کشی کردن، فقط از ورودی و خروجی میتونید از کمربندی رودخونه این پارک رد بشید. کافه و رستوران و باشگاه سوارکاری و اجاره دوچرخه و موتور برقی و آلاچیق و باربیکیو از ویژگی‌ها و فسیلیتی‌های این پارک در کنار رودخونه لواسون قرار داره. این کمربندی زیبا منظره بسیار فوق‌العاده‌ای داره و آب و هوای عالی که میتونید ساعت خوشی رو تو اونجا سپری بکنید. واقعیت اینه که حجم مسافر و گردشگر تو خط کنار ساحلی رودخونه زیاد بوده. شهرداری هم با هدف بهبود فضای سبز و محوطه سازی و اون اقدام میکنه به سامان دادن محدوده و احداث پارک و بوستان شهری. برای جلب رضایت و فراهم آوردن آرامش و آسایش برای مراجعه کنندگان این ساماندهی اتفاق افتاده. آلاچیق‌ها و سایبون‌های خوبی داره. شهروندان میتونن به دور از تابش مستقیم نور خورشید پیکنیک و گردش بیان و از زیبایی‌های مناظر طبیعی شهری این قسمت لذت ببرن. خب ویدیوی من از ولاگ سفر یه روزمون به عمامه و لواسون و پارک ساحلی این شهر به اتمام رسید. لایک و سابسکرایب رو برای دیدن ویدیوهای بیشتر تو زمینه هوانوردی، ایرانگردی و جهانگردی رو فراموش نکنید. خدا نگهدارتون.